برق و هندسه حتی این محروم دل شد ستاره های راه دورو اپلای جور و جورو دوست دارم خیام و شیرازو ولی پر زدم گیر دادم دست دادم همش با زورو چی میخوای؟ گفتم چی میخوای؟ ما تو رو میخوایم تو رو یه دقیقه مسخره بازی در نیاریم. پرسیدم چی میخوای؟ ناراحت من که میدونم خودتونم نمیدونین چی میخوای. انقدر همه چی رو به سخره گرفتین که کفرم از دستتون در میاد. این چه وضع درس خوندنه؟ این چه نمراتیه؟ بهترین استادایی که هرکس آرزوش حتی یک کلمه باشون هم کلام بشه رو براتون گذاشتیم. بعد شما میخواستین دنیا رو گلستون کنین؟ شما ها؟ من واقعا نمیفهمم هدفتون چیه؟ چی میخوای؟ راست میگی، ما نمیدونیم چی میخوایم. یعنی اینجوری بار اومدیم، بهمون یاد ندادن چی میخوایم. نه خودمون، نه پدر مادرمون، نه جد و آبادمون، هیچ کدوم نمیدونیم چی میخوایم. نه واقعا سوالش خوبه. چی میخوای تو؟ تو چی میخوای؟ تو چی میخوای این همه مسخره بازی در بیاری؟ ما نمیدونیم چی میخوایم. علاقمون یه چیزی بود، کارمون یه چیز دیگه، چون نمیدونیم چی میخوایم. درد نون نذاش بدونیم چی میخوایم. اونی هم که گفت بهتون نون میرسونم، نون که نرسون نون بری هم کرد، واسه همین وقت نکردیم بدونیم چی میخوایم. شب خوابیدیم، صبح بلند شدیم، مثل اصحاب کف تو کف بودیم هر شب از قیمت ها، چون نمیدونیم چی میخوایم. خودت تو چی میخوای؟ نه چی میخوای واقعا؟ این همه جون آدم ها رو گرفتی بدونی که بدونی 100 بار قبل از اینکه جونشونو بگیری جون دادن، چون امید برده تو مملکت من. چی ول کن اینجا قراره به این بر بخوره، به پایین بر بخوره، کجا حرفمونو بزنیم؟ میدونیم ما چی میخوایم؟ ما یه نمه زندگی میخوایم واسه مادرمون، یه جو آبرو واسه بابامون، یه سیر دل خوش واسه مردم. زیاده؟ عرش خدا جا به جا نشه اینقدر ما زیاده خواهیم. به خدا خسته شدیم این همه به دردمون خندیم. ما از این شهر غریب بی تفاوت کوچ کردیم، از رفیقا زخم خوردیم تا یه روزی برنگردیم. خونمون رو دوشمونه، ما یه آه دور گردیم. ما واقعا چه کردیم؟